International Islamic Research Center. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام خود را از طریق انٹرنیشنل اسلامک ریسرچ سینٹر اسٹوڈیو آغاز میکنیم. ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. صدق الله. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا. وقت کے ماں گردانی دیم بیت اللہ را مثابة للناس بخاطر رسیدن مردم و امنا و محل امن سکون. وقتی که ما بیت الله را من حیث ثواب برای مردم و محل امن امان گردانیدیم. واتخذوا من مقام ابراهیم مصلی،
بگیرید شما از مقام ابراهیم جای نماز. در مقام ابراهیم نماز بگذارید. وعهدنا الى ابراهیم و اسماعیل ان طهر. ما از ابراهیم و اسماعیل عهد گرفتیم. ما به ابراهیم و اسماعیل عهد کردیم بر این که ان طهر بیتی، خانه مرا پاک بسازید، للطائفین، برای مردمانی که طواف کننده هستند، برای طواف کنندگان، والعاکفین، برای عکوف کنندگان، معتکفین، والرکع، و برای رکوع کنندگان، السجود، برای سجده کنندگان. و اذ قال ابراهیم ربی اجعل، بعد از گردانیدن محل مقام امن و بعد از عهد گرفتن الله از حضرت ابراهیم و اسماعیل علیه السلام، حضرت ابراهیم علیه السلام نزد خداوند التجا و دعا میکند. و اذ قال ابراهیم، وقتی ابراهیم علیه السلام گفت، وقتی که ابراهیم علیه السلام گفت ربی اجعل، ای پروردگار من بگردان، هذا بلدا آمنا، ان بیت الله، شهر مکه را، این شهر را محل امن پر سکون بلا خوف، زائرین، زیارت کنندگان، کسانی که در داخل این شهر داخل می شوند، در داخل بیت الله داخل می شوند، پر امن پر سکون شان بگردان. ورزق اهله من الثمرات، باشندگان این شهر را از انواع میوجات برایشان آسانی و میسر بگردان. من حیث رزق، روزی برایشان فراوان بگردان، فراوان کن. من آمن منهم بالله والیوم الاخر، شخصی که ایمان میارد از اینها به الله و به روز آخرت. قال و من کفر، خداوند گفت شخصی که کفر میکند، فامتعه قلیلا، ما او را هم کم رزق میدهم، کم فایده برش میدهم. ثم اضطره الى عذاب النار، بعد رزق دادن، مهلت دادن و فایده گرفتن، بعد از آن من را میکشم طرف جهنم، طرف آتش. ثم اضطره، بعد از آن میکشم آنها را، میکشم آن سرکشان را به طرف عذاب آتش، عبارت از جهنم، دوزخ. و بیس المصیر، این بازگشت بسیار بد مقام می باشد، این محل بازگشت بسیار بد مقام می باشد. به این معنا که بعد از وفات انسان به روز آخرت
در روز آخرت نزد خداوند حاضر می شود، حساب کتاب می شود. الله رب العالمین و مطابق اعمال جزا و سزا می دهد. مجرمین را در عذاب جهنم گرفتار می کند. لہذا این رجوع واپسی به طرف جهنم بسیار بد می باشد. و اذ جعلنا البیت مثابة للناس. مثابت به معنای ثواب یا مثابت به معنای محل رسیدن، بار بار، مرات. مسلمان زمانی که طواف بیت الله میکند، زیارت خانه خدا را میکند، در اول دفعه که زیارت میکند، بعد از زیارت کردنش، بعد از رجعت واپسی به طرف خانهش، این مرد مسلمان همیشه در دلش محبت، شوق، رغبتی بیت الله می باشد و خواهشمند است، کوشش میکند که ما بار بار رفته زیارت بیت الله را بکنم. این واحد یک محبت شوقی است که حضرت ابراهیم علیه السلام دعا کرد. خداوند دعای خلیل الله را شنید، قبول کرد. لہذا هر فرد مسلمان زمانی که یک دفعه زیارت میکند، بار بار، همیشه تا به حیات زندگیش امید تمنا دارد که زیارت خانه خدا را بکنم. این واحد یک خانه است که الله رب العالمین و طرفی خانه خودش محبتی مسلمانها را در دلشان انداخته است. محل امن و امنا و این را محل امن هم گردانیده است. در زمان جاهلیت در میان مردم دشمنی ها، تضاد، عداوت ها، مخالفت های قدیم را صورت داشت، در میانشان وجود داشت، در میان پدر پسر، در میان برادران، در میان دیگر همسایه، در میان قبیله ها، در میان قریه ها اختلافات، کشمکش ها، دشمنی های وجود داشت که یک دیگر را سر عام، در منظر عام قتل می کردند. اما زمانی که امین دشمنان که با هم دشمنی داشتند، پدر پسر بود یا برادر بود یا دیگر و غیره و غیره، در جانبی شهرها و قریه ها دشمنی که بود، زمانی که در بیت الله داخل می شدند، در حدود بیت الله داخل می شدند، تمام افراد، تمام دشمنی ها، تمام خونریزی ها، عداوت، زید، تعصب ها همگی ختم می شد، از بین برده می شد. تا زمانی که امین دشمنان که در میانشان دشمنی داشتند، پدر با پسر، برادر با برادر و غیره و غیره، تا زمانی که در داخل بیت الله، در حدود بیت الله بودند، طواف میکردند، زیارت خانه خدا را انجام میدادند، در میانشان انتهایی پر سکون بود، بسیار سکون و در امن و امان بودند، اطمینان داشتند که این محلی است که هیچی دشمن را چیزی نمیگوید، چیزی کرده نمیتواند. یک احسان خداوند بود، یک نعمت خداوند بود که در دل مردمان، در دل زائرین، زیارت کنندگان انداخته بود. واتخذوا من مقام ابراهیم مصلی. و همچنین خداوند حکم داد برای پیغمبرش که در محل مقام ابراهیم
2 رکعت شما نماز بگذارید. مقام ابراهیم را محل عبادت بگذارید. در این محل عبادتگاه، در این مقامی که طواف کنندگان، زیارت کنندگان در بیت الله داخل می شوند، در مقام ابراهیم 2 رکعت می خوانند. اینجا بعض اقوال هست. قول معسق از نگاه روایت این است که این یک سنگ بود زمانی که ابراهیم علیه السلام دیوار میکرد، دیوار را میخواست که بلند بسازد، در زیر پایش سنگ را میگذاشت، در بالای امون سنگ بالا میشد و دیوار را بلند میکرد. حضرت اسماعیل علیه السلام برای پدرش سنگ میداد و از آن طریق دیوار را بلند میساختند. هر جایی که ضرورت برایشان میبود، آن سنگ را این طرف و طرف بیسرا کش کرده یا میغیلندن، به هر طریقی که امکان بود این سنگ را به اون مقامی که برایشان ضرورت بود میبردن. در بالای این حضرت ابراهیم علیه السلام بالا شده و دیوار را بلند می ساخت. در بعض روایت ها از صحابه کرام موجود است که آثار قدم های ابراهیم علیه السلام در آن سنگ وجود داشت. انگشته هایش و در میان پا کمی که هست همچنین آثارش معلوم بود. در زمان جاهلیت مشرکین همچنین آثار آن برقرار بود. لیکن بعداً مسلمان قسمی که خداوند ارشاد فرموده، حکم داد که در مقام ابراهیم شما محل عبادت نماز بگذارید، محل نماز خود قائم کنید، 2 رکعت نماز بگذارید. لیکن مسلمان ها علاوه بر این که نماز بگذارن، نماز هم میگذاشتن، اما در بالای سنگ دسته های خود را همچنین لمس میکردن، میشکانیدن. بالاخره از زیاده استعمال کردن دست، آن نشانه هایی که در بالای سنگ بود از نقشی انگشته ها، نقشی پای حضرت ابراهیم علیه السلام پاهایش دیده میشد. مسلمان ها دست زیاده زدن، لہذا آن نشان تقریبا ختم شده. شاید کم امکان داشته باشد که وجود داشته باشد. این ناجایز، نافایده، ناجایز عمل است که مسلمان ها در بین خودشان اجرا میکنند. حکم این است که شما در مقام ابراهیم نماز بگذارید، لیکن علاوه نماز گذاریدن مسلمان ها با دستایشان آن سنگ را یا میبوسند یا اینکه لمس میکنند. از این لحاظ با لمس کردن، با شکانیدن دست به آن سنگ، نقش پای ابراهیم علیه السلام تقریبا خیره گردیده است یا اینکه ختم شده است. قسمی که در اول آثارش زیاده ظاهر بود، فهمیده و دیده میشد، فعلا نمی باشد. بعضی قول این است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم تمنا داشت که طرف مقام ابراهیم نماز خوانده شود. و بعضی قول این است که حضرت عمر رضی الله عنه برای رسول خدا گفت که باید در همینجا در مقام ابراهیم 2 رکعت نماز خوانده شود. خداوند برای رسولش آیت مبارکه را نازل فرمود که در مقام ابراهیم شما 2 رکعت نماز بگذارید. حضرت عمر رضی الله عنه در بعض تمناها و مشوره که برای پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم داد، الله رب العالمین فوراً برای پیغمبرش با همون مشوره و
خواهش عمر رضی الله عنه احکام جاری کرد، آیت مبارکه نازل فرمود. یکی این مقام است. دوم در مسئله ازواج مطهرات حضرت عمر رضی الله عنه برای رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفت که اگر پرده کرده شود، خواتین ها عورتهای مسلمین پرده کنند تا که در میان کفار و مسلمین فرق شود، تا به هنوز حکم پرده نازل نشده بود، الله رب العالمین حکم فرضیت پرده را برای پیغمبرش جاری کرد. در یک مقام دیگر زمانی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم همراه ازواج مطهرات در بعض سخنها، بعض عملها در میانشان ناراحت، رنجیده شد، صورت گرفت، پریشان بود، حضرت عمر رضی الله عنه برای پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم و ازواج مطهرات گفت که اینها را طلاق بده، خداوند در جای اینها بهتر برایت میدهد. الله رب العالمین به مشوره عمر رضی الله عنه در سورة تحریم آیت مبارکه نازل فرمود، عسى ربه. و همچنین در قیدها، در متعلق قیدها رسول اکرم صلی الله علیه و سلم از صحابه کرام مشوره گرفت، مختلف مشوره داده شد. حضرت ابوبکر صدیق گفت که این قیدها را داده شود، در بدل اینها مال گرفته شود، فدیه گرفته شود، به خاطر اینکه ابتدای اسلام است و کدام مال برای مجاهدین در نزد مجاهدین نمی باشد که از این ثروت و سرمایه فایده بگیرند، وسایل جنگی بسازند. حضرت عمر رضی الله عنه گفت باید که هر قیدی را با اقاربش سپرده شود، با عزیز اقارب خویشاوند سپرده شود. آن مرد مجاهد امو اقارب خود را از طریق شمشیر گردنش را بریده قتل کند. الله رب العالمین برای پیغمبرش چنین حکم نازل کرد بر مشوره عمر رضی الله عنه و غیره. لہذا مثابت للناس یہ آن مقام است که حضرت عمر رضی الله عنه برای رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مشوره داد که در مقام ابراهیم باید نماز بخوانیم. الله رب العالمین برای پیغمبرش چنین حکم جاری کرد، واتخذوا من مقام ابراهیم مصلی وعهدنا الى ابراهیم و اسماعیل. قبل از این و اذ جعلنا البیت، هرچین مقام نیست که اینجا بحث کنیم. بعد از این انشاءالله در سورة آل عمران این اول بیت وضع للناس می آید، در آن محل انشاءالله بحثی ابتدای خلقیتی بیت الله می شود انشاءالله. و اذ جعلنا البیت و عهدنا الی ابراهیم و اسماعیل. خداوند ارشاد می فرماید که ما از ابراهیم و اسماعیل عهد گرفتیم، و ابراهیم و اسماعیل عهد و پیمان کردیم بر این که شما خانه ما را صاف ستھرا پاکیزه بسازید برای مردمانی که طائفین طواف کننده هستند. مردم از اطرافها، شهرها دور و دراز به این خانه می آیند به خاطر طواف، زیارت. لہذا این خانه را شما صاف ستھرا پاکیزه بسازید. از چی؟ از شرک، از فتنه و فساد، از تمام نجاست های ظاهری و باطنی این بیت را پاکیزه بسازید تا که مردم
زائرین زیارت کننده طواف کنندگان بیاین در اینجا طواف کنند. والعاکفین کسانی که اینجا من حیث معتکف اعتکاف میکنن، سکونت اختیار میکنن، اینجا میباشن برای این مردم همچنین. و رکوع سجود برای آن اشخاص هایی که رکوع میکنن، سجود میکنن. رکوع و سجود که هست من حیث نماز فرضی یا انفرادی بده باشد، برای همچنین اشخاص ها باید که خانه ما صاف سوتره پاکیزه بده باشد از تمام انواع شرک و از تمام خرافات، از تمام نجاسات و از تمام فتنه و فساد. باید که این خانه پاک بده باشد. و اذ قال ابراهیم علیه السلام نزد خداوند التجا و دعا کرد. گفت ای پروردگار من، این شهر را محل امن بساز، این شهر مکه را محل امن پر سکون بساز، اطمینان بساز، و باشندگان این شهر را از میوجات بخوران، برایشان رزق فراوان کن. اما شخصی که از اینها ایمان میارد به الله و به روز آخرت، حضرت ابراهیم علیه السلام اینجا قید شرط گذاشت که باشندگان این شهر کسانی که ایمان به الله دارن و به روز آخرت دارن، برای اینها از انواع میوجات، خورد و نوشینی ها فراوان بساز. الله رب العالمین در جواب ابراهیم علیه السلام گفت شخصی که کافر است آن را ما کم متاع دنیا برش میدیم، فایده تا که فایده بگیرد، بعد از فایده گرفتنش ما او را میکشم طرفی عذاب جهنم، طرفی عذاب آتش، عبارت از دوزخ، جهنم. به این معنا که ایمان به الله و بر روز آخرت ندارد، یقین ایمان ندارد، لہذا آخر کار این است که چند زمانی که زندگی زیست زندگی دارد، فایده و متاع دنیا را حاصل میکند، لیکن بالآخره موت است، مقامش، سرانجامش، رجوع و واپسینش و بیس المصیر و بدترین مقام باشد. بازگشت آن شخص، بازگشت چنین اشخاصی که منکر به الله و به روز یوم البعث، به روز آخرت یقین ندارن، ایمان ندارن، واپس شدن اینها، بازگشت شدن اینها، واپسین و با رجوع کردن اینها بسیار بدترین مقام باشد و بدترین مقام باشد که آن عبارت از جهنم باشد، عذاب النار می باشد. حضرت ابراهیم علیه السلام برای بیت الله، اهل مکه، باشندگان شهر دعا کرد. اولین امر را حکم مطالبه دعا محل امن و سکون بود، امن و امان. دوم مطالبه دعای حضرت ابراهیم علیه السلام مسائل میوجات، خورد و نوش بود. بعد از دعای ابراهیم علیه السلام تا فی الحال دیده می شود تا به روز قیامت یقینا این معاملات، این تأثیر دعا جاری می باشد. کسانی که در آن محل زندگی دارند، در هر موسم مختلف انواع میوه موجود می باشد، در حالی که
در مکه این میوه ها، این درخت نباتات وجودی ندارند، لیکن از هر شهر، از اطراف اکناف، از دیگر شهرها، ملکها با آنجا حاضر می شود و انسان حیران می ماند. این دعای حضرت ابراهیم علیه السلام بود و همچنین رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای مدینه منوره دعا کرد. در احادیث می آید قسمی که حضرت ابراهیم علیه السلام برای بیت الله و برای این شهر دعا کرد، رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ارشاد فرمود که خلیل الله پدری من برای بیت الله، برای اهل مکه دعا کرد. همچنین رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای باشندگان اهل مدینه در تمام افعال اعمالشان دعا کرد که در ساعت اینها، در پیمانه اینها، در تمام امورات اینها در این مدینه منوره پر امن پر سکون برکت بینداز. این دعای رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود که آن مردم از هر نگاه سیر می باشند و محل برکت می باشد، محل پر امن پر سکون می باشد. انبیاء و رسول در هر وقت زمانی که نزد خداوند چیز مطالبه کردند، الله رب العالمین پذیرفت. اشاره به این است که اگر مرد مومن موحد مسلمان همچنین نزد خداوند دعا کند، دعاش قبول می شود. و الله رب العالمین برای رسولش گفت و اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب. زمانی که بندگان من از تو میپرسند، برایشان بگو که الله قریب نزدیک می باشد. به خاطر دعا کدام شرط و شروط وقت مقرر نمی باشد، فقط چند شرایطی است که زمانی که انسان دعا میکند گناهگار است یا غیر گناهگار است، چندان چیزی که مطالبه داره، تمنا و خواهش داره، در دعاش شرط این است که آن شخص از تمام خوردونوشش، افعال کردارش صاف ستره بده باشه، پاکیزه بده باشه و در عباداتش شریک نسازد کسی را، خالص عباداتش برای رضای خداوند بده باشد و التجا و دعا کند، انشاءالله دعای آن شخص قبول می شود. عاجزی و انکساری، تواضع داشته باشد و این شکل نه که کسی را بگه برای ما دعا کن. قسمی که در معاشره ما در مساجد برای امام صاحبان میگویند، مقتدیان، دعا امام صاحب دعا فرمایید، دعا کنید. این دعای قومی است. این دعای است که به خاطر یک خانه‌پوری است که در میان مردم به خاطر یک تسلی دادن مقتدی ها امام دعا میکند. اصل دعا آن است که کسی را که احتیاج و ضرورت داشته باشد، در کدام مصائب، کدام معاملاتی که سردچار است، نزد خداوند از طرف شب و یا روز از صمیم قلبش انتهایی به خلوص نیت دعا کند، انشالله خداوند پریشانی آن شخص را، حوایجی که دارد، حاجتی که دارد، آرزویی که دارد مکمل می سازد، برایش میسر می شود. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على النبي.